سلام، وقتتون بخیر. الان در حقیقت وسط ضبط تیتراژ دوره هستیم و ستاپ نوری که انتخاب کردیم دقیقا ستاپ نوریه که برای عکاسی انتخاب کرده بودیم، یعنی یک ریم لایت که عملا بک لایت ما حساب میشه و این الان دابل دیفیوژن شده، کاملا دیفیوز شده. یک در حقیقت شیدر دیگه اون بالا قرار گرفته برای اینکه حالا آب بارون و اینها بهش نخوره و از یه دونه کیلایت داریم استفاده میکنیم که یه نور رامراندی داره به ما میده، به انضمام اینکه از شورت سایت داره به صورت من میخوره که یه مقدار بعد داشته باشه. داریم از فانتوم فلکس استفاده میکنیم، یک دوربینی که در حقیقت میتونه اسلو موشن ضبط بکنه. 1000 فریم داریم میگیریم، بعضی پلان ها رو داریم 1200 فریم میگیریم، بسته به کیفیت دیگه. هر چقدر کیفیتمون عملاً بالاتر میره فریم ریت پایینتری داریم. از لنز های CP2 داریم استفاده میکنیم، داریم از T1.5 هم استفاده میکنیم برای اینکه اون عمق میدان، اون بک‌گراند بلرمون وجود داشته باشه. خب اینجا کارو مانیتور کردیم. دوربین به یک لپتاپ وصل میشه برای اینکه بتونه رندر بگیره. در حقیقت یک لپتاپ نیاز هست و بعدش هم که کاملا روی هارد باید خالی بکنیم، یعنی عملا اول روی لپتاپ کپی میشه بعد روی هارد. و اینجا دو تا مانیتور داریم، یه دونه در حقیقت مانیتور خود دوربین هست که مانیتور فیلم برداریه، یه دونه مانیتور کارگردانی. اونجا داریم تصویرها رو چک میکنیم توی کنتراست های مختلف ببینیم که چه اتفاقی داره میفته. از یک دستگاه در حقیقت آب پاش داریم استفاده میکنیم برای این. حالا توی پلان لانگمون از یک بارونساز بزرگتر استفاده میکنیم. بریم ببینیم چه اتفاقی میفته. ارادت.